این شاخصاتی به چه صورت هستش. خب دقیقا اگر من نوای لترال را کنم، من نوای لترال را کنم، سریع گوش بدین و تمامش کنیم اینجا. عضله داریم، گوش بدید. ما یک عضله داریم تو قسمت طرفی گردن به نام عضله SCM، به نام عضله SCM یا عضله استنوکراید و مسکولر. اگر من پوست رو بردارم، فیشای سطحی رو بردارم، دقیقاً تو قسمت میانی، قسمت خلفی عضله SCM، قسمت‌های میانی، یه محلی هست به نام ایر پوینت یا نروس پوینت. قسمت چی؟ عصبی. چون چهار تا عصب از اینجا چی میشن؟ خارج میشن. چهار تا عصب دقیقا از اینجا خارج میشن و عصب رسانی حسی خدمت شما عرض کنم که سر و صورت رو برعهده دارن. عصب رسانی حسی سر و صورت رو برعهده دارن. بالا یک شاخه ای است به نام لسر اوکسیپیتال. به نام چی؟ لسر اوکسیپیتال. یعنی یک شاخه مبدا میره به سمت بالا، نایه اوکسیپیتال به سمت طرفی اوکسیپیتال. به نام چی؟ لسر اوکسیپیتال. این لسر اوکسیپیتال از C2 مبدا میگیره. شاخه های قدامی C2 هست. دومین عصب گردنی. C2 یا دومین عصب گردنی هست. دقیقاً همونجا از پشت عضله SCM، همون جایی که این هست، دوباره یک عصب دیگر مبدا میگیره، میره به سمت چی؟ گوش. بهش میگن گریتر اوریکولار یا عصب گوشی بزرگ. گریتر اوریکولار یا عصب گوشی بزرگ. این عصب گوشی بزرگ وقتی که به اینجا میرسه خودش سه تا شاخه میشه. یه قسمت میره قسمت مستوئید میده، مستوئید عصب رسانی میکنه. یه قسمت میره جلوتر پاراتید میده. یه قسمت هم مثلا چی؟ مندیبولار میده. حالا سه تا شاخه هست. فقط بدونید گریت رو جان. نه قدامیه. همش قدامیه. اصلا اون شب. نه نه. فقط کجا نمیشه خلفی؟ اشتباه نمیشه. اگر نمیشه خلفی از تقسیمات قدامیه. لسر اوکسیپیتال. الان بهتون میگم. بذار از من میگم گریتر اوکسیپیتال چیه. یه خورده صبر کن. اون گریتر اوکسیپیتال. اوکی؟ خب. پس لسر اوکسیپیتال شد، گریتر اوریکولار شد. یه دورم دقیقاً از همینجا مبدا میگیره میاد به سمت چی؟ گردن. بهش میگن ترانسفر سرویکال یا ارضی گردن. ترانسفر سرویکال که این ترانسفر سرویکال وقتی میاد تو گردن یه تقسیمات قدامی داره که میره تا بالا تا چانه رو خون رسانی کنه. یه قسمت هم میاد چی؟ پایین که تا نایه پایین. این قسمت سطح این نایه رو میدهد و از اینجا به پایین یه سری شاخه ها میاد، یه سری که سه قسمت میشه قدامی، خلفی، میانی. بهش میگن سوپریور کلاویکولار. سوپریور کلاویکولار. پس در نتیجه تقسیمات قدامی، دارم میگم تقسیمات قدامی یعنی چی؟ اون جلسه پیش گفتم، یعنی همونایی که جلسه پیش من آنسا سرویکالی سومیساق اینا حسی هاشن. تقسیمات قدامی خلفی نیست، چون دقیقا توی خلف حالا اون چیزی که میگه توی خلف عصب رسانی خلف. من اگر پشت نگاه کنم به جمجمه راست اینجا گوش بده مشکل تلفظی گوش بده راست. از خلف نگاه کنم به جمجمه درسته، از خلف نگاه کنم به جمجمه اینجا چی الان خوام درست میشه، اینجا چی الان گوشه هست درسته. الخلف پس سر یه آدم کچله دارم نگاه کنم درسته. یه سری عصب تو قسمت خلف این پشت تونای اوکسیپیتال از این اطراف میان به اینا میگن چی؟ لسر اوکسیپیتال. یه سری عصبات داخل تر است که میاد بسن اینا میگن چی؟ گریتر اوکسیپیتال. این گریتر اوکسیپیتال ها از شاخهای خلفی هستن ولی لسر اوکسیپیتال ها چی هستن؟ قدامی هستن.
اصلا ما وقتی شاخهای قدری خلفیم گفتیم قشنگ گوش اگر حرفای منو تو جلسات بهش گوش داده باشید حفظ نکرده باشید باید اینو اصلا متوجه بشید. منطقیه که گلیتروکسیبیتور از خلفی باشه. ناگهان من وقتی نخا رو کشیدم درسته من وقتی نخا رو کشیدم وقتی اومدم گفتم یه ریشه چیه خلفی، یه ریشه چیه قدامی، بعد چی میشه؟ یه تقسیمات قدامی یه تقسیمات چی خلفی، درسته؟ این تقسیمات خلفی کل حس و حرکت چی میده؟ این پشت رو میده. در اینجا گریتر اکسیبیتار که این وسطه باید چی باشه؟ از خلفی ها باشه دیگه. ولی لسر چیه؟ از قدامی هست. از لسر هم قدامی هست. به این ناحیه پوینت هم میگن معمولا گریتر اکسیبیتار معمولا حفظ کردنش هم به این صورته. لسر از سی تو هست، گریتر اکسیبیتار از سی تو و سی سه هست، ترنس رسل کارم دوباره سی تو با سی تری هست، این میاد پایین تر دیگه، سوپریور کلیوکرا میاد پایین تر، سی تری و سی فور هست، سی تری و سی فور هست. بسن نتیجه حفظ کردنی هم نیست، از بالا به پایین اکسیبیتاره چیه؟ سی تو هست، گریتر اکسیبیتار با ترنسفر سی تو و سی تری هست، سوپریور کلیوکرا سی سه و سی چهار هست. به این ناحیه ارک پوینت میگن. باشه چی میگن؟ ارک پوینت، ناحیه ارک، یه جراحی بوده است که از این ناحیه استفاده میکرد برای بی‌حسی ها. میگن این ناحیه چون اعصاب از اینجا خارج شده میشه ماده بی‌حسی فرستاد، قسمت خلفی STM و چند ناحیه ماده بی‌حسی میشه باعث بی‌حسی میشه. متو افرادی که دچار مشکلات قلبی ریوی هستن اصلا نباید این کار کرد، حتی باعث مرگ میشه. کسی علت چی میتونه بگه؟ چرا کی ذره اعصابش واگ اصلا اینجا قلاف توه؟ این کجا؟ این ارتباط داره با شبکه گردن، شبکه گردنی سرویکال پلکسوس. از سی چار یه عصبی مبدأ میگرفت سی سانتی متر طول داشت، فرنیک اعتماد داره فرنیک هم چی؟ بی‌حس کنی. فرنیک رو بی‌حس کنی چی میشه؟ فاطمه هست؟ سلام طرف نه باستید یه دقیقه صبر کنی، شما چرا بچه های فرنی هست؟ گوش بدید، یه دقیقه صبر کنید، گوش بدید. این سوپریور کلاویکولار یه شاخه آنتریور داره، یه شاخه چی؟ میدل داره، یه چی؟ پوستریور. آنتریور ما از الان یه نکته رو من بهتون بگم تمام. معمولا میاد قسمت فوقانی، قسمت تحتانی گردن و قسمت فوقانی توراکس تا دنده دوم و عصب رسانی. اینا همش میگم حسی ان و حرکتی نیستن. شاخه آنتریورش میاد مفصل استرنو کلاویکولار، شاخه لترالش مفصل آکرومیو کلاویکولار میده. وسط هم که این ناحیه رو میده. یک بار دیگه من میگم از پشت سیم لسر اکسیبیتا، گریتر اورکوتا، ترانسورس اکسیبیتا، سوپریور کلاویکولار. خسته نباشید.